گرفتن قرمزی مو. گرفتن قرمزی مو جزو مهمترین دغدغه‌های مخاطبای عزیز رخنگار بوده. ما همیشه در سوالات، در واقع مقالات که مخاطبان عزیز رخنگار سوال میپرسیدن یا در واقع مشتریایی که به صورت حضوری در فروشگاه رخنگار می اومدن، همیشه این مشکل رو داشتن که موهاشون حین رنگ و مش دچار قرمزی میشه. برای اینکه بتونید این مشکل رو حل کنید، با ما حتما همراه باشید تا با این اسلایدها راحت ترین و ساده ترین راه های گرفتن قرمزی مو رو خدمتتون آموزش بدیم. پس با ما همراه باشید. دلایل قرمزی مو. قرمزی مو دلایل مختلفی داره. برای اینکه شما دچار این مشکل نشید، اول باید دلایل قرمزی مو رو متوجه شید. دلیل اول قرمز شدن مو استفاده مکرر از رنگ‌های گیاهی مثل وسمه و حناست. این رنگ‌ها به علت طبیعت خودشون رنگ قرمز رو خیلی شدید وارد موی شما میکنن و جزو بدترین دلیل‌ها و مهمترین دلیل‌های قرمزی مو هستند. دلیل دوم قرمز شدن موی شما استفاده زیاد از رنگ‌های شیمیایی قرمزه. اگر خیلی زیاد از رنگ‌های قرمز، ماهگونی، قرمز شرابی اینا استفاده می‌کنید، تون قرمزی خیلی راحت به مقدار زیاد وارد موی شما میشه. مثلا 2-3 ماه رنگ قرمز رو یا حتی گاهن 1 سال رنگ قرمز رو افراد میزنن روی مو. خب رنگ قرمز کلا وارد رنگدانه مو میشه و در واقع تون مو خیلی قرمز میشه و بعد راههای مختلفی برای حذفش به کار برد. دلیل سومش هم استفاده از پوچ‌های رنگی قرمزه که اونم رنگدانه‌های فانتزی قرمز رو وارد مو میکنه. دلیل چهارم عدم به پای رسوندن مناسب موه. میدونید که مو وقتی که داره دکولره میشه، مخصوصا موی ما ایرانیا، از موی خیلی خیلی سیاه شروع میشه به روشن شدن تا پایه 10. بنابراین در پایه های معمولا مو در پایه 4 و 5 مرحله اول دکولره هست که استاپ میشه. بنابراین مو یا قرمزی داره، قرمزی کامل، یا معمولا قرمز نارنجیه، یعنی پایه 5 یا پایه 5 و 6. بنابراین وقتی که تون قرمزی داخل مو باشه، 100% داخل موی به دکولره رسیده شده باشه، 100% قرمزی تو رنگساش هم خودش رو نشون میده. دلیل آخر قرمز شدن مو هم طبیعت و ذات موه. برخی از افراد کلا یا موهاشون قرمزه یا اینکه توی موی خودشون تون قرمزی خیلی وجود داره، یعنی اینکه تو ذات موی خودشون قرمزی دارن. حتی رنگ‌های معمولی هم میذارن که در واقع غیر قرمز هست، هم باز هم قرمزی خودش رو نشون میده. البته درصد این مسئله کمه، ولی مشکل هم ممکنه وجود داشته باشه. پیشگیری از قرمزی مو. ما چه کاری بکنیم که موی خودمون قرمز نشه که در واقع مشکل قرمزی مو برامون به وجود نیاد؟ راه اولش عدم استفاده از رنگ‌های گیاهی مثل وسمه و حناست. راه دومش عدم استفاده طولانی مدت از رنگ‌های قرمزه و راه بعدی عدم استفاده از پوچ‌های رنگی قرمز برای جلوگیری از پیدایش قرمزی موه. یعنی شما طولانی مدت نباید پودر قرمز یا رنگ قرمز رو بذارید. اگه طولانی مدت مثلا 6 ماه 7 ماه بذارید، دیگه خلاص شدن از رنگ قرمز روش‌های خاص خودش رو میطلبه. راه بعدی که در واقع جلوگیری میکنه از قرمزی مو، دکولره مو با دکولره درست و صحیحه، با دکولره اصولی که هم پودر دکولره مناسب رو میخواد، هم اولاپلکس میخواد که شما حتما بایستی در مواد خودتون استفاده کنید تا بتونید از در واقع
سوختن مو جلوگیری کنید، موی شما خوب برسه به پایه، موی شما آسیب نبینه. کار اولاپلکس همینه. اولاپلکس و پودر دکولوره و سایر محصولات مراقبت مو در قسمت فروشگاهی رخنگار موجود هست که شما میتونید با مراجعه به فروشگاه رخنگار به نشانی رخنگار.com این محصولات رو خریداری کنید تا موی خودتون رو خیلی راحت و بدون دردسر و با حداقل آسیب، با کمترین آسیب و بهترین کیفیت به پایه بالا برسونید. راه آخر هم ترکیب کردن رنگ‌های مناسب به منظور اینکه در واقع جلوگیری کنید از قرمزی مو هست. راه‌های گرفتن قرمزی مو چی هست؟ حالا اگه موی شما دچار قرمزی شده چیکار کنید که قرمزی مو برطرف شه؟ روش اول گرفتن قرمزی مو ریموور، دکولوره و شامپو شیمیایی. خب ریموور چی است؟ ریموورها یک سری موادی هستند که میتونن پودری و مایع باشن که هر دو در بازار به فروش میرسن، ولی محصولات مایعش متداول‌تر هستش، بیشتر موجوده. در فروشگاه رخنگار هم انواع اقسام ریموورها با قیمت و کیفیت عالی به فروش میرسن که شما میتونید خیلی راحت اونها رو خریداری کنید و از اونها استفاده کنید. ریموور در واقع در اسلاید بعدی بهتون روش استفاده از ریموور هم توضیح داده میشه. ولی یه راه دیگه بعد از ریموور استفاده از شامپو شیمیاییه که شامپو شیمیایی در حقیقت یه پیمان دکولوره است، یک پیمان شامپوه و یک پیمان اکسیدان که اینها رو با هم ترکیب میکنید و روی موی خودتون قرار میدید. مسلما اگه موی شما حجیم هستش پیمان شامپو و دکولوره با اکسیدان بیشتر میشه، منتها نسبتشون باید با هم برابر باشه. خب این شامپو شیمیایی رو هم به مدت 10 دقیقه الی 20 دقیقه روی موی خودتون میذارید. بعد موهاتون رو بعد اینکه کامل موها رو ماساژ دادید موها رو با آب میشورید. بعد در صورت اینکه ببینید یه مقدار رنگ مونده مجددا این کار رو تکرار میکنید تا اون توناژ نامطلوب از روی موی شما پاک بشه. ریموور رنگ مو. ریموور رنگ موی قرمز چی هست؟ ببینید ریموورها فقط برای رنگ قرمز نیستن، برای رنگ‌های فانتزی مثل آبی صورتی یا رنگ مشکی N1 یا مشکی پرکلاقی یا رنگ‌های مثلا حتی N3 سه دودی که موی خودتون رو خیلی تیره کردید یا همینطور رنگ‌های فانتزی خیلی مناسبه. موهای خودتون رو اول البته این روشی که میگیم برای ریموور مایع است. موهای خودتون رو با شامپوی قلیایی بشورید، بعدش موها رو خشک کنید و تقسیم بندی کنید. توسط کلیپس آرایشگری هم گیر موهای آرایشگری موهاتون رو تقسیم بر 4 کنید. بعد فاز 1 و فاز 2 داره ریموور که همطور در تصویر هم میبینید ظرف A و B هست. این دوتا رو به اندازه برابر با هم دیگه ترکیب میکنید، تو کاسه پلاستیکی میریزید، سپس با قلم ترکیب رنگ، قلموش اینا رو به مو میزنید. معمولا بهتر هستش که شما اول از 3 سانتی ریشه مو شروع به آغشتن مواد به مو کنید و بعد از اینکه تمام اون قسمت ها رو زدید سپس به ریشه مو بزنید، چون ریشه مو نازکتره، سالمتره و خیلی سریعتر اون مواد از روی مو پاک میشن و بهتر هستش که برای اینکه در واقع پایه ریشه و ساق با هم یکی شه دست آخر ریشه رو هم به مواد ترکیب کنید، آغشته کنید. بعد از گذشت مدت زمان لازم هم موها رو با آب بشورید. توضیح کامل ریموورها در واقع اسلاید های ریموورها جداگانه خدمت شما عزیزان ارائه میشه. گرفتن قرمزی مو با استفاده از رنگ مو چطور؟ میدونیم که خیلی از شماها دوست دارید که با استفاده از رنگ مو قرمزی موتون رو بگیرید. بهترین راه این هستش که اگر میخواید قرمزی موی خودتون رو بگیرید فقط به این نکته توجه داشته باشید که با گرفتن قرمزی مو توسط رنگ مو قرار نیست یه رنگ خیلی خاص یا بلوند روی موی شما قرار بگیره. شما فقط با گرفتن
قرمزی مو توسط رنگ‌های متضاد رنگ قرمز، رنگ‌هایی مثل دسته قهوه‌ای، حالا میتونه قهوه‌ای گرم یا سرد باشه، بسته به اون در واقع میزان رنگ‌هایی که با هم ترکیب میشن یه رنگ قهوه‌ای طور به دست بیاریم. خب حالا ببینیم که ما باید چه رنگایی رو ترکیب کنیم تا قرمزی مو رو بگیریم. برای گرفتن قرمزی مو شما حتما باید حواستون به پایه رنگ و شدت رنگ باشه. مثلا اگه رنگ موی شما رنگ قرمز هستش که پایه 6، منظورم از پایه 6 این هستش که حالا ممکنه پایه ها رو متوجه نشید. این هستش که رنگ قرمز تیره هست، یعنی فقط قرمزی داخلشه. خب حتما باید رنگ زیتونی استفاده کنید. رنگ زیتونیش هم باید پایه 6 باشه. و اکسیدان هم حالا بستگی داره، ولی معمولا اکسیدان شماره 2 استفاده میکنن که خیلی رنگ تیره نشه و واریاسیون سبز. منتها در واقع زمانی که رنگتون قرمز نارنجیه، یعنی یه مقدار دکولوره کردید یا یه رنگی کردید که داخلش هم نارنجیه هم قرمزه، بهتر خاکستری پایه 6 رو با زیتونی پایه 6 ترکیب کنید تا بتونید هم توناژ زیتون هم قرمزی رو بگیرید هم توناژ نارنجی. از واریاسیون های سبز و آبی هم برای گرفتن توناژ قرمزی و نارنجی استفاده کنید و منتها توجه داشته باشید که پایه های بالاتر سبز یا پایه های بالاتر دودی به هیچ عنوان جواب نمیدن. شما باید یه پایه‌ای انتخاب کنید که قدرت و تعداد رنگدانه کافی داشته باشه که بیاد قرمزی موی شما رو بگیره. گرفتن قرمزی موی قرمز نارنجی، یعنی مویی که هم در واقع یه مقدار نارنجی داخلشه هم قرمزی داره. این مشکل بیشتر هنگام دکولوره رخ میده و در واقع خیلی مشکل شایعی هست و افراد میخوان به جای اینکه در واقع موی خودشون رو دوباره مجدد دکولوره کنن یه رنگساز بذارن، یا برخی اوقات و افرادی که در واقع موهای خودشون رو به رنگ‌های فانتزی در میارن هم بعد از شستشو موشون هم قرمزی داره هم نارنجی. بهترین کار برای رفع این مشکل استفاده از توناژهای زیتونی و خاکستریه. خب شما میتونید رنگ زیتونی پایه 6 رو به اندازه 3/4 تیوب با رنگ خاکستری پایه 6 به اندازه 1/4 تیوب ترکیب کنید. سپس داخل کاسه رنگ واریاسیون های سبز آبی و 2 سانت از هر کدوم به داخل این مواد بزنید و در نهایت اکسیدان 9% رو به اندازه 1.5 برابر اضافه کنید و موهای خودتون کامل رنگ کنید. با این کار هم توناژ قرمز از بین میره و هم توناژ نارنجی و یه رنگ زیبای قهوه‌ای روی موی شما به وجود میاد. نکات طلایی گرفتن قرمزی مو. یکی از نکته‌های مهم برای گرفتن قرمزی مو پودرهای دکولوره زغاله. پودرهای دکولوره که در واقع در اصطلاح میگیم پودر زغال، به خاطر وجود زغال درشون یا همون کربن اکتیو خاصیت رنگبری دارن، بنابراین میتونن طی عملیات دکوپاژ رنگ‌های نامطلوب رو یا همون شامپو شیمیایی رنگ‌های نامطلوب رو خیلی راحت از روی مو پاک کنن. یه نکته دیگه این هستش که در واقع شما دکولوره مجدد کنید. باز هم برای دکولوره مجدد میتونید تو مراحل اولیه از پودرهای زغال استفاده کنید و بعد از پودرهای دکولوره سفید. برای کسایی که میخوان در واقع موشون قرمز نارنجی و یه رنگ روشن یا بلوند رو روی موی خودشون قرار بدن یا یه رنگ خاص ترکیبی رو، برای کلیه این افراد بهتره که موی خودشون رو مجدد دکولوره کنن.
ولی اگر شما میخوای موی خودتون رو بدون دکلوره فقط توناژ قرمز نارنجیش رو از بین ببرید، بهترین کار برای مثال موتون 6 دکلور است. قرمز نارنجی داره. بهترین کار این هستش که زیتونی و دودی و حالا نسبتش هم میتونه 3:1 باشه، یعنی زیتونی 3 برابر دودی، ولی پایه های در واقع 6، بالاتر نه، یا دودی یا خاکستری. یکی از این دوتا رو میتونید ترکیب کنید با زیتونی و این ترکیب همونطور که قبلا هم عرض کردم خیلی ترکیب خوبیه برای گرفتن قرمزی. تو دایره رنگ هم رنگ قرمز و سبز مقابل همن، بنابراین با این طریق به این وسیله میتونید قرمزی موی خودتون رو با استفاده از رنگ بگیرید. 0 تا 100 گرفتن قرمزی مو در فروشگاه رخنگار موجود هست. شما میتونید تمامی مواد و وسیله هایی که لازمه که تون قرمز یا حتی قرمز نارنجی موتون رو از بین ببرید، از انواع پودرهای دکلوره، پودر دکلوره، زغال، ریموور، همه اینها با کیفیت عالی و قیمت مناسب در فروشگاه رخنگار موجوده. علاوه بر اون اگر دوست دارید از اصول رنگ مو دکلوره و همراه آموزش رنگ‌های ترکیبی برای گرفتن قرمزی، برای گرفتن تون نارنجی آگاه بشید، حتما اصول رنگ مو دکلوره و همراه آموزش رنگ ترکیبی رو در CD آموزشی رخنگار به نشانی رخنگار.com تهیه کنید و بی نهایت فرمول ترکیبی و آموزش ببینید. در عین حال اگر شما خواهان انواع اقسام فرمول هایی هستید که تون قرمز موی شما رو بگیره و خیلی راحت و ساده بتونید از قرمزی مو خلاص بشید، حتما مقاله گرفتن قرمزی موی رخنگار رو در واقع مشاهده کنید که اون رو در قسمت مقالات رخنگار میتونید بیابید. نشانی سایت هم همطور که خدمت شما عزیزان عرض کردم رخنگار.com هست. با تشکر از توجه شما عزیزان، مخاطبان همیشگی رخنگار.